یک تفریق تنظیم بکنه آدم. تا اینطوری نمیشه که هم چای بکنی دوستان کدام صبح مادر حواسانه بکنه باشه یا کدام میوان آمده باشه سرطان کن چرب باشه هم بوده بیدی هم باز در راه فراهم کرده بی باز هم توقع کی باشه که درسن کام بیایم درس نگاه کنی نمیشه شکم دوشنه نگاه نکردی خودت منظر نساختی همون ایجاد نمیشه که آدم باز بیای هم انجینیر شود هم تو چاپ شود منام خدا شروع درس بود از شما بخوام در گذشته باش که بچه تریگونومتریک تابع مثلثاتی را دو ما سلام می‌کنیم کلی بحث کنن رو بگیم رو بچه بس دیروز بود دکتر ما توابعی که داشتم یک شرگاه داشته و توابعی یعنی مربی چه تعویض می‌کنیم مثلا ساین مخابس یک ساین نگاه می‌داشتیم و ساین مربع تعویض می‌کنیم بعد مثبت و همچنان توابعی که جفت می‌دید را از جنس دیشان کنیم شما می‌بینید از بحث امروز خودتون بچه تعویض‌های مثلثاتی خودتون بچه شما بودید بحث امروز خوش شده بحث امروز بحث امروز شما بودید خودش کنید که مسائل اکثره اتفاق نتیجه مجرد ما انتظاره در بهتره که انتظاره را کامل تحقیقش کنید من هم مورد تعریف کنید مطابق فلسفی شما در ختم درس امروز شما تقریبا یعنی هر قدر که درس ما پیش رفته به اون اندازه ما شما مهارت‌های ما بیشتر شده میده یعنی ظرفیت حل یا محاسبه هر نوع انتگرال پیدا کرده میتونیم. در ختم درس امروز من یک مرور کوتاه به درس گذشته می داشته باشم و محاسبه انتگرال های مثلثاتی. این چطور میتونیم یک انتگرال این درسی که گذشته کردیم یک مرور کوتاه میکنم یکی دو مثال در نظر میگیرم. در کنار از اون ما شما میپردازیم به یک تیپ دیگه از تعویض. شما در گذشته تعویض میکردیم هرگاه یک تعویض یک کم مرتب میشد، کامپلیکیت میشد. شما آنها پیشنهاد میکردین یک تعویض پیشنهاد میکردین میگفتین که باید تعویض انجام شد در درس امروز خود یک تیپ نوع از تعویضها را پیشنهاد میکنیم بگیم تعویضهای مثلثاتی یا Trigonometric substitution میگیم آغاز بحث خود شما در بحث گذشته چند حالت در نظر گرفتید چند حالت من هرگاه جمع‌بندی بکنم در انتگرال های مثلثاتی حالت ساین و کوساین میباشه حالت ساده است شما معمولا یک تا ساین حفظ میکنین دیگه تعویض میکنین و کوساین بعد از او باز یک تبدیل میکنین یعنی کار آسان و ساده است اما حالتی که جنجالی میشه یا حالت سکنت میباشه تانجنت میباشه کوسکنت و کوتانجنت شما 4 حالت دارید در حالتایی که هرگاه سکنتتان توانش جفت باشه بگید سکنت به نمای 4x dx توانش جفت باشه بشید توان نسبت مثلثاتی ما جفت باشه از سکنت هرگاه از توان تانجنت پاک باشه با فرض داشته باشید تانجنت به نمای cx ضربه سکنت x dx توان سکنتتان جفت باشه توان تانجنتتان تاق باشه این حالت بسیار راحت میتونید محاسبه بکنید شما اینجا میگین که یک دانه سکنت مربع حفظ میکنید دیگه بخش ناخوندش به چی تعویض میکنید؟ من تانجنت تعویض میکنید شما یک نشته کرده میتونید انتگرال سکنت مربع x ضرب یک سکنت مربع رو نشته میتونید یک جمع تانجنت مربع x dx حتی تعویض انجام میکنید اینی تانجنت x را تعویض میکنیم به u بعد از او انتگرال بسیار راحت محاسبه میشه این چیز اینجا شما میگین یک تا تانجنت حفظ میکنین یک تا سکنت حفظ میکنین شما یک تا تانجنت وقتی حفظ میکنین میشه تانجنت x ضرب سکنت x اینجا میمونه تانجنت مربع روشن کرده میکنین سکنت مربع x x منفی 1 dx به شکل در نظر گرفته میتونید این حادثه ما در توابع کوسکنت و کوتانجنت داریم هرگاه کوسکنت ما توانش جفت باشه و فرض من داشته باشم کوسکنت به نمای 4x dx بشه
یا هم داشته باشم انتگرال کوتانجنت بنمای 3x ضرب کوسکند x کوسکند x dx از پیشنهاد میکنیم. هرگاه توان کوسکند جفت باشه یا هم توان کوتانجنت ها باشه. این عملی که اونجا انجام دادیم اینجا تطبیق میکنیم. میگیم که یک تا کوسکند مربع را حفظ میکنیم، انتگرال کوسکند مربع x ضرب کوسکند مربع دیگه را تعویض میکنیم با کوتانجنت. چرا خاموش میکنیم؟ یک جمع کوتانجنت مربع x dx. این کوتانجنت را تعویض میکنیم به حرف u. به یک متحول جدید تعویض میکنیم. بسیار راحت میتونید انتگرال را محاسبه بکنید. اینجا هم این کار انجام میدیم. یک تا کوتانجنت حفظ میکنیم، یک تا کوسکند. روش همیست، میتود همیست، طریقه ما همیست. ما وقتی که در نظر میگیریم انتگرال کوتانجنت x کوسکند x، اینجا داریم کوتانجنت مربع میشه کوسکند مربع x کوسکند مربع x منفی 1 dx بشه. یک تا کوسکند تعویض میکنیم، یعنی کوسکند تعویض میکنیم و حرف یو خلاص میشه. اما سوال ما باقی میماند. در حالتا ما شما میداریم محاسبه بکنیم، باز ما سوال میداشته باشیم. مشکل ما باقی میماند. در کدام حالت؟ هرگاه اینی کوسکند اینی سکند ما توانش 4 نباشه، توانش 3 باشه. یعنی سکند ما توانش یک عدد تاق باشه. سکند به نمای 3x dx. یا فرضاً ما داشته باشم که داشته باشم. آده یک چیز داشته باشم. فرضاً ما داشته باشم انتگرال سکند به نمای 5x dx آده یک چیز داشته باشم. توانش اعداد تاق باشن. شما گردم ما بعضا مجبور میشیم که وقتی یک نسبت مثلثاتی داریم انتگرال توابع مثلثاتی رو محاسبه بکنیم، بعضا ما مجبور میشیم که از روش‌های بای پارت استفاده بکنیم. مهارت یعنی هر روشی که کارآمد است مجبور هستیم استفاده بکنیم. یک تا روش مشخص نداریم. نظر به سوال، نظر به حالت، میتود خود ما انتخاب میکنیم. خب ما اینجا وقتی که در نظر میگیریم از روش بای پارت، شما در روش بای پارت داریم که به شکل یک چیز داریم. انتگرال یک تابع ضرب مشتق تابع دوم dx. او یک چیز. میگیم مساوی است بر حاصل ضرب بر دو تابع منفی انتگرال مشتق تابع اول ضرب تابع دوم dx. تو یک چیز پیشنهاد کردیم. همین چیز ما اینجا در نظر میگیریم. شما سکند مکعب x نوشته کرده میتونید انتگرال سکند x ضرب سکند مربع x dx. تو یک چیز پیشنهاد تجزیه کرده میتونید. شما وقتی که میبینید اینی اصل تابع ماست، تابع اولی ما، این هم تابع مشتق ماست. تابع اولی ما u مساوی با سکند x مساوی با سکند x. وقتی که مشتق از این در نظر میگیریم مساوی است با سکند x تانجنت x سکند x ضرب تانجنت x. تو یک چیز در نظر گرفته میگیریم. وقتی که اینی در نظر میگیریم سکند مربع x مشتق شد، وقتی که بگیم سکند مربع ما تو یک چیزه سکند مربع x اصل تابع رو وقتی که پیشنهاد میکنیم میگیم که تانجنت x. تو یک چیز حاصل از این وقتی که ما محاسبه میکنیم بگیم انتگرال ما برابر است. تو میگیم مشتق تابع اول ضرب مشتق تابع دوم u ضرب b ضرب مساوی است به حاصل ضرب هر دو تابع حاصل ضرب هر دو تابع سکند x تانجنت x. وقتی که نوشته میکنم سکند x ضرب تانجنت x منفی انتگرال مشتق تابع اول، این تابع اول ماست مشتقش سکند x تانجنت x سکند x ضرب تانجنت x. این شد مشتق تابع اول ضرب تابع دوم تانجنت ضرب میشه تانجنت مربع x تانجنت مربع x dx مربع x dx. تو یک چیز شما دارید. شما در مباحثتان گفتین که هرگاه تانجنت توانش جفت باشه، این عملا یک سوال کار کردیم که میشه این نوشته کنید از جنس سکند. شما این نوشته کرده میتونید که سکند مربع x منفی تو یک چیز نوشته کرده میتونید. هی من انتگرال خود وقتی که محاسبه میکنم انتگرال خود وقتی که محاسبه میکنم این قسمت که ما پاک میکنم میگم مساوی است با این انتگرال سکند مکعب x dx مساوی است. و شما وقتی که این ضرب میکنیم سکند x ضرب سکند مربع x میگیم مساوی است با سکند x ضرب تانجنت x سکند x ضرب تانجنت x تانجنت x منفی شما این وقتی که در نظر بگیرید سکند مربع x انتگرال سکند مربع x سکند مکعب x dx. وقتی که منفی ضرب منفی میکنیم مثبت سکند x ضرب یک سکند انتگرال سکند x
دی x. میفهمید که چه میگم؟ من گفتم که اینجا شما وقتی که اینی رابطه رو در نظر بگیرید تانجنت مربع x مشتق به سکند مربع منفی 1. این هم باید ضرب میکنید این دو تا انتگرال جدا جدا در نظر گرفته میدن. این انتگرال وقتی اینی طرف انتقال میدین چند تا میشه؟ دو دانه انتگرال نامی داشته باشه. دو دانه اینی رو من حذف میکنم. اینو من حذف میکنم. ما دارم که دو انتگرال سکند مکعب x dx سکند x تانجنت x مثبت انتگرال سکند x dx. دو انتگرال سکند x میگم انتگرال سکند مکعب x dx مساوی است به سکند x مثبت ضرب تانجنت x مثبت انتگرال چی میشه؟ لن سکند x مثبت تانجنت x لن سکند x دیروز کار کردیم مثبت تانجنت x پیش بدن لن سکند x مثبت تانجنت x ما وقتی که میخوایم انتگرال رو بدست بیارم اطراف تقسیم ضریبش میکنم یک تا ضریب یک بر دو می داشته باشم ضریب یک بر دو می داشته باشم خیلی حالتایی که توان سکند ما تاق میشه ما مجبور هستیم که از روش بایپارت استفاده کنیم اینجا توان تاق ما مجبور هستیم از روش بایپارت استفاده کنیم در روش بایپارت فقط یک تا سکند مربع را ما جدا میکنیم سکند مربع که تابع مشتق باشه ما این در نظر گرفتم میگم بگیم برابر است با انتگرال سکند بنابراین 5 داشته میتونم سکند بنابراین 3x ضرب سکند مربع x dx بهش رو در نظر گرفتم میتونم روش بایپارت این تابع اولی ماست یوی ماست سکند مکعب x این هم تابع مشتق ماست بی زبر سکند مربع x اصل تابع رو به دست میارم b برابر است با تانجنت x اینجا هم تابع اصلی رو دارم چی به دست میارم یو زبر به دست میاد که مشتق خارج میگیم سی سکند x شما وقتی که مشتق میکنید 3 سکند x مشتق خارج 3 سکند مربع x ضرب مشتق داخل تانجنت x ضرب سکند x تانجنت x ضرب سکند x ما وقتی که حاصل از انتگرال رو محاسبه میکنم به این شکل میگم که برابر است به این شکل میگم برابر است انتگرال تابع اول ضرب مشتق تابع دوم گوش کن بچه تابع اول ضرب مشتق تابع دوم ضرب بر دو تابع سکند مکعب x ضرب تانجنت x بهش منفی انتگرال مشتق تابع اول این چیز این تابع 3 سکند مربع ضرب سکند مکعب x تانجنت x به شکل داریم مشتق تابع اول ضرب تابع دوم تانجنت ضربش چی میشه؟ تانجنت مربع x dx شما دیده بودید که در حالتایی که توان تاق میباشه توان تانجنت وقتی شما در نظر این حالتی که مثال را که در نظر گرفتم به اینجا وقتی که توان سکند تاق میباشه توان تانجنت جفت میباشه شما تعویض میکنید و تبدیلش میکنید به سکند تانجنت مربع را به سکند تبدیلش میکنید اینی رو نوشته کرده میتونیم که سکند مربع x منفی 1 این رو وقتی ما ادامه میدیم سکند مکعب x سکند مکعب x تانجنت x منفی شما این رو باید ضرب میکنید 3 ضرب سکند انتگرال 3 سکند بنمای 5 x dx منفی رو وقتی ضرب منفی که مثبت میشه انتگرال سکند 3 سکند 3 انتگرال سکند مکعب x dx میشه تو یک چیز در نظر بگیرید سکند امرای سکند بنمای 5 دیگه وقتی امرای ضرب میکنید کنا سکند بنمای 3 اینی رو وقتی اینی طرف مساوات انتقالش میدیم اینی یک تا داریم اینی 3 تا کل طرف میره چند تا میشه 4 تا میشه من اینجا اینو پاک میکنم به این شکل دارم میشه که انتگرال میگم برابر است انتگرال سکند بنمای 5x dx یک تا دارم این 3 تا اونجا وقتی که میره چند تا میشه 4 تا اینجا دارم سکند بنمای 3x ضرب تانجنت x مثبت شما سکند مکعب x وقت محاسبه کردیم میفهمیم که سکند مکعب x انتگرالش این چیزه روشتش میکنم 3 ضرب عوض انتگرال سکند مکعب x میکنم سکند یک بر دو تو بگیم یک بر دو سکند x ضرب تانجنت x این چیزه سکند x ضرب تانجنت x مثبت لن سکند x
سکند x جمع تانجنت x. تا چیز داریم. اطراف تقسیم چند میکنیم؟ انتگرال تا محاسبه میشه. یعنی شما بسیار براحتی میتونید انتگرال توابع مثلثاتی رو محاسبه کنید.